پادشاه میگه میدونه چرا اونا این همه علیه من تبلیغات کردن روی شخص من و منو به کشتار و قتل عام و دروغ‌های بسیار سوءاستفاده مالی متهم کردن. میدونید چرا؟ رویات من از آن چون اونها گفتن بسیار دوره. آنها شیوه های مشابه نازی ها رو دارن برای من اعلان می‌کنن. الان شما می‌بینید که اون فردی که در ایران قدرت گرفته خمینی منظورشه. نمی‌خواهد چیزی درباره تاریخ کهن کشور ما رو مردم بدونن. اصلا اون روزی که وارد میهن ما شد به تخریب من و تاریخ و تمدن ما پرداخت. او فکر میکنه تاریخ و تمدن ما با اون شروع میشه و از بهمن 57 گذشته رو میخواد مردم ما فراموش کنن، گذشته پر افتخار رو. و همین خاطره که همش روی من متمرکز میشه، چون من شاه ایران بودم. اونها میخوان تاریخ ایران رو محو کنن. من به عنوان یک پادشاه ایرانی خدمتگزار مردم بودم. اینا میخوان هر چه ما خدمت کردیم قبل از انقلاب اینها محوش کنن. یک میهن پرست ایرانی اما با آینده می نگره. من به سال 2000 فکر می کنم که گذشت 22 سال. اگر ما جوانان و مردمون را بیرون از حلقه تکنولوژی جدید نگه بداریم، میدونید چی میشه؟ شاه داریم میگه. ببینید چطور میتونیم در سال 2000 با بقیه کشورهای جهان رقابت کنیم؟ الان 2022 شدیم. مگر اینکه حاضر باشیم بپذیریم که به رده کشورهای دوره پنجم ششم بیایم پایین. الان 140 اومدیم پایین. این حاکمان جدید میگن بچه 13-14 ساله باید ازدواج کنن. Soon it will become, I don't know, in the category of 5-6%. به زودی اقتصاد ایران فلج میشه کلن. همه چیز ایران نابود میشه. چطور میخوان شکم این جمعیت رو اینها پر کنن؟ با چه پولی؟ به خصوص در روزی که پول نفت که چرخ اقتصاد رو میچرخونه تموم بشه، نباشه. حالا که دارن مفخوری میکنن، اینو من میگم. این کار فقط از طریق پیشرفت تکنولوژی شاه میده و پیشرفت علمی ممکنه و آینده جهان بر پایه علم و تکنولوژی است، همونی که الان دارید میبینید مردم. شاه اون سالها گفت و این تکنولوژی رو فقط در جهان غرب میتوان یافت. مبادا ازشون استفاده کنیم. پس این مرد، منظور خمینی، به کشور و آیندهش داره خیانت میکنه. او فقط به نفرت خودش علیه من، میهن، تاریخ تبلیغ میکنه. من به کشورم، به مردمم میاندیشم. او میخواد همه چیز رو نابود کنه. فکر میکنید جوانان آینده این کشور به دوران پادشاهی شما چگونه نگاه خواهند کرد؟ خبرنگار میپرسه و شاه میگه حقیقت و واقعیت تاریخ برای همیشه پنهان نخواهد ماند. این غیر ممکن است. حقیقت روزی آشکار خواهد شد در هر موردی، دیر یا زود. خبرنگار میگه فکر میکنید 50 سال دیگه ایرانی ها شما رو چگونه قضاوت خواهند کرد؟ شاه میگه چی؟ 50 سال دیگه؟ امیدوارم خیلی زودتر این داوری بشه. خبرنگار میگه فکر میکنی در آینده چه قضاوتی مردم درباره شما خواهند کرد؟ شاه میگه خب اگر تاریخ را بخوانند میبینند تا قبل از اینا ما چه کردیم. زمانی که من پادشاهی میکردم مملکت در چه اوج و شکوه و عظمتی بود و حالا اینها. خبرنگار میپرسه فکر میکنی که مردم پشت سر شما رو خالی کردن؟ و شاه پاسخ میده. اولا وقتی میگوییم مردم، نمیتونم در مورد تمامی مردم صحبت کنیم. این کاملا اشتباه است که بگیم مردم. میتوانیم بگوییم اکثریت خاموش ساکت ماندن، مثل الان مردم عزیزم.
And if I اگر من پشت مردم خودم را خالی کرده باشم به دلایلی بوده که سعی می‌کنم توضیح دهم، یعنی منظورش اینه که اگر از ایران خارج شدم و آن دلیل این است که یک پادشاه نمیتواند دیکتاتور باشد و پایی سلطنت نمیتواند بر اساس کشتار و خونریزی باشد، یعنی میگه من نمیخواستم بمونم و بکشم. این تنها توضیح من در این بار است. آیا فکر میکنید خبرنگار میپرسه مردمتون پشت شما رو خالی کردن؟ خب اکثر اونها ساکت باقی موندن، اکثرشون ساکت باقی موندن. آیا بدترین چیز برای شما اینه که اینجا باشید و در فکر وطنتون باشید؟ خبرنگار میپرسه. اینجا یا هر جای دیگه وقتی بیرون کشورم باشم فکرم راحته. موضوع اینه که نمیتونم مدام به کشورم فکر نکنم. وقتی به کشورتان فکر میکنید چه حالتی دارید؟ چیزی که دلتنگم میکنند و من عمیقاً به گریه میاندازد این که ما در این سال و به طور قطع سال 61 هم داریم، ما میتونستیم به پیشرفت های بزرگ و مهمی دست پیدا کنیم. الان کجا هستیم؟ الان کجا هستیم؟ در چه شرایطی هستیم؟ چه چیزی به دست آوردیم؟ مذهب؟ دموکراسی؟ حقوق بشر؟ مردم سالاری؟ و یا خونده چی به دست آوردیم؟ داریم میگه شاه